با سلام درود احترام خدمت هموطنانم در جای جای ایران و دنیا. خدمت شما عرض کنم که قضیه داشگاه شریف خیلی خیلی تسریع کرد در سقوط حکومت. به تو میگم چرا. ببینید چند سال پیش یک طرح داشتن، میگفتن مجاهدین رو سر کار بیارن، مجاهدین سر کار ببرن یک سال، حد اکثر یک سال و نیم. تر آمریکا و عربستان بود، در طرف مفت بود، طرف که میزدن. ولی خب من میدونستم اینا پشت قصه این هست که یه عده رو تو ایران بترسونن، به خصوص حراستی ها رو. میگفتن فقط مجاهدین برای یک سال یک سالی میاد ایران، چون شاهزاده برگرده ایران آدم رعوفیه، نه قبلا صحبت هم کردم یادتون باشه، آدم رعوفیه، اعدام رو لغو میکنه و این آدم های اینجوری تو جامعه میمونن. اینا همه رو مجاهدین زدن یک سال پاکسازی کنه، تا هفت پشتشون رو بکشه، همه رو اعدام بکنه، بخاطر کینه که از اینا داره. در نتیجه بعد یک سال یک سال نیم مجاهدین باز داره میبریمشون، بعد شاهزاده رضا برای برگرده ایران کشور پاک و صاف و درست از این حرفا. البته میاریم شاهزاده رو، ولی شاهزاده نه قبول کرد نه توی وارد بازی ها شد. گفت هر وقت مردم منو خواستن من میرم. چندین بار تو دوران مذاکرات پنج بلاوه که چرت و پرتا به شاهزاده پیشنهاد دادن، گفت من آدم شما نیستم، آدم شما نیستم، به دستور شما خواهم برم، من چیکار نمیکنم. تا هیچ شرایط هیچ دارم زندگی میکنم. در نتیجه تمام حراستی ها بر بچه های سپاه، بر بچه های نیروی کوفت و زهرمار، اینا رو ترسناد مجاهدین. الان تو داشتگاه شریف بحث اینجاست که حراست بگه شما وابسته به مجاهدین هستید، یعنی از خودشون میترسن، اونجا خودشون میترسن و برای همینه که این کارا رو میکنن. دیشب هم خلاصه اینها مجبور شدند، از منت گفت ولی مجبور همه رو آزاد بکنن، خودشون ماشین شخص باشون بهتون خواباشون، یه دم خانوادهاشون بردنشون، هیچ کس اونجا نموند. دو نفر از این آشغال مجاهدین تو اینا بودن چند سال پیش، گفتن شما جز اون رو هستید، دیدن که نیستن. این کار آزاد بکنید، نکنید کارتون تمومه. اصلا آزاد نکنید خیلی خوب. میدونید چرا؟ چون برای بچه هایی که از میرن اونجا بازداشت میشن، اینا اینقدر توانایی و اینقدر ارزه و جرزه دارن که اون مامورا رو قانع کنن که شما اشتباه میکنید. این کارم کردن، خیلی هم اثر کرد. خیلی از بازداشتگاه مامورا دست تو راست میگه ما چی میگیم؟ مگه مملکت ماست؟ ثروتمندی کشور دنیا هستیم ما، وقت باید ما کارتون خواب و گور خواب داشته باشیم؟ باید یه وضع بشه. اونا قبول میکنن، میبینن وضعی آمد، اینقدر توانایی صحبت بالایی دارن، اینقدر قدرت کلام دارن، اینقدر سواد دارن که اینو به جامعه تفریح کنن و گرفتن اینها کمک زیادی میکنه به ریزی نیروهاشون، خیلی اثر کرد. در کل دیشب فهمیدن که قدرت مردم چقدره. وقتی خواستن برن نمیتونن برن. وقت اون آقای حراستی توی داشته ما ال کرده با که تو بدبختی بیچاره، تو یک ارزن ارزا که زیاده نیست، ارزا حساب نمیشی. اینا جیگر شما ها رو در میان. مثلا حراستی سه کلاس سواد بیاد برای یه سری دانشی باید بسن حکمرانی بکنه، دستور بده. گذشت اون زمان، گذشت آن زمان، گذشت. حالا نوبت شما هاست تا او پس بدید. مجاهد کیلو چنده؟ چند تا مجاهد تو دنیا موندن؟ تو همون عالم خودتون باشه، تو عالم تخیل خودتون باشه، خیلی خوبه. و اتفاقی که امروز افتاد شاهکار در سطح در طول تاریخ ایران بود. اینطور تمام دانشگاه های یک سده داشت به دانشگاه بستن، مدارس بچه دبستان دیگه سر کلاس نمیگذارن، تعطیل میکنیم. این یعنی تسریع در سقوط شما جرثومه های فساد. شما ام الخبائث، شما نوکر خارجی ها، شما مزدور این و اون. در چند روز گذشته یه خوری برای میکنن این دار دسته حسن صباحی ها، فرق اسماعیلی ها، اینا رفتن قبل از که ملکه بیره، ملکه دخترشو یا نوشو داد به این فرق اسماعیلی، اسماش هم دارم همشون، داد به اونا که با اونا رابطه داشته باشه، شاید دو تا باز کمک بگیره. رفت در رفت آمد، امروز قبل مرگش مرتب تو رفت آمد کرد. یعنی این رهبرای فرق اسماعیلیه رفت آمد داشتن تو خونه ملکه، خیلی تلاشن، پول دارم اصلا، پولم گرفتن، زیادم گرفتن. اینا هم وزن خودشون در سال طلا بهشون میدن. در فرق اسماعیلی خودشون هم میدونن دیگه، واسه مذهب تو دنیا حل شده است تقریبا. ولی اینا خیلی تلاش کردن، کار کردن، این بر کردن، اون بر کردن، ولی نتونستند. ملکه هم خلاصه گفت من بعد از مثلا فکر کرد این حسن صباح بعد از اینکه مرد اون
دایاش اونها میان دایاش اولین اتفاق از اختلاف بین دایاش افتاد، بین آدماش افتاد، بین معاونش افتاد و بجون هم افتادن. فرقه اسماعیلیه اسمش الان براتون میگم. خب خدمت شما هست کنم، من این اول بخونم بعد براتون برم سراغ بقیه. آقا خان که یکی از دوستای من باز ارتباط نزدیک با اینو با دربار اینها داشت، براش از نقل قول از ایشون دارم براتون میگم. این آقا خان و من سالهاست دنبال میکنم. تمام سفارت های ایران به هدایت میکنه و زیر نظر دفتر این پدر سوخته است. 51% تمام برنامه اتمی پاکستان رو این شخص خریده. اطلاعاتش رو من سالها پیش خونده بودم. تمام پاکستان پدر بزرگ از سلطان محمد شاه آقا خان قبلی بنیاد کرده و باعثش شده و الاخر که دیگه مطلبش هست، من سر فرصت لازم باشه که به اونجا نمیرسه چیز میکنم. بعد آقا خان اسماعیلی که جز همین گروه فرقه اسماعیلی هست و خاتمی، محمد خاتمی رئیس جمهور، همین آقای رئیس جمهور خاتمی یه خندان هست، همین شرف، همین بیحرومزاده، همین کسافت، از اینجا بگیره سرنخ فساد داخل زیر نظر یه همون داده است. یعنی خاتمی خودش عامل اینها بوده تو تشکیلات و اصلاح طلبای حرفا. حالا دیگه اینش هست و من الان بله یه الان وقتی کاره سرم ما بهتون بگم که اینها اینها میخواسته میخوام بهتون بگم که اینها تا این حد برای ایران نقشه کشیده بودن. فرقه اسماعیلی تو ایران هست، تو پاکستان هست، تو اسرائیل هم هست. یعنی بیشترین رابطه بین اسرائیل و فرقه اسماعیلی تو ایران، تو میرشاهی ها هستن، لیزباد و نیشابور رو هستن، اونجا هستن، رابطه همینا هستند. با حالی که واقعا فرقه اسماعیلی تو ایران اکثریتشون ملت پاک، سالم، درست، صادق، ولی اونها ساده هم هستن. من چند سال با میرشاهی ها کار میکردم، یعنی کار میکردم فکر نمیدن در تیزیر، نه من شاگرد مغازه اینها بودم تو خیابون کوسنگی میرشاهی الندشت، کار میکردم باشون، وقتی کار داشتم میرسم انجام میدم، فلان میکردم، بیسا میکردم و انسان خیلی خوب بودن، تحصیل کردن اکثرشون خیلی خوب بودن. پس میخوام بهتون بگم این هنوز این قضیه ادامه داشت که خدا رو شکر قطع شد. احتمالا میان باز فرقه اسماعیلی میان تبلیغات میکنن دیگه، اصلا اهمیت نداره دیگه، همشون سر تا پای کرباسن. نوشو میده به دختر همین آقای خان که ارتباط قطع نشه ملک انگلیس. لعنت. خب یه سری خبر دوستان بخونم، صبح زیاد دارم براتون، خود الان یه سرم زدم. بله به خدمت شما ازتون ببخشید. من رو چطورش میشه اینجا که میام پای میکروفون خیلی بهتر صحبت میکنم، ولی اگه پای چیز باشم نمیتونم بیراه صحبت، اینجا دیگه عادت کردم. این بحث هومن سیدی کارگردان، هیچ فهمی از سرمایه ملی ندارید به آقایون میگه. هومن سیدی بازیگر و فیلمساز ایرانی درباره حمله به دانشگاه شریف نوشت، وقتی شیشه بانک و سطل آشغال رو سرمایه ملی میدونی، آیا اما دانشجوی شریف را میزنی؟ یعنی هیچ فهم مشخصی از سرمایه ملی و سرمایه اجتماعی نداری، تو از تولید نفرت داری، از تولید نفرت لذت میبری و این خیلی عجیبه. نه عجیب نیست، ذاتش همینه، مقتضای طبیعتش اینه. آقای قوه قضاییه باز شکر خوردن، شکر خیلی زیادی خوردن، خودش تا اینجاش من میده تو فساد این آقای محسن اژه‌ای، تمام کاراش با رمالی و جنگیری و کسافت کاری میکنه، خودش شریک جرم تمام جنایت های کرباسیه. حالا او ترس درش داشته، باید بترسید، باید این روزو میدیدید ولی کور بودید، کر بودید، فکر لباس تنتون تمام شد. نه خیر، مردم فاتح تو لباس تن میخورن، تو دل تن میخورن، تو جد آباد تن میخورن. آقای شیعی هشدار دوباره رئیس قوه قضاییه در مورد فعالیت فتح مجازی. خب آقا قطعش کنید، چرا قطع نمیکنید؟ قطع کن بابا، قطع کن، قطع کن، چه بلایی زده بودن بدترش میکنن.
اینجا میگه که باز داشتن بوق میزنن با شخص خیلی عصبانی میشن، عصبانی میشن که جوری میان مثلا با یارو دعوا میکنن، پلاکشو میکنن، بکنید با پلاک به جایی نمیرسید، اون اعصاب شماست که تموم شده است، فاتحش خونده است. یک ماشین تو ایران هست پلاکشن، 5 تا ماشین هست تو ایران، همشون بوق میزنن. گفتم هند، انگلستان کنه آدم و آدم رو از توی هند با بوق بیرون کرد. الان پشت ماشین انگلیسی نگاه کنید، تو هند نگاه کنید، میشه هورن پلیز، لطفا بوق بزنید. هنوز دانشگاه تبریز شروع کردم، بعد جور تبریز شروع کردم، بعد جور زدن اینها رو، اینها هم پای چیز کردن، آقا این ساچمه، آقا فلان، بیسار یک ساچمه خوده به یه نفر، ولی با این نفر جگر بغیر در آوردن. رنسانس خیلی خوب است. این رنسانس واقعی این هست. رنسانس واقعی این هست. یعنی ایران میرسه به اوج و اینقدر اوجش باشه که همه اینها رو کوتی از حرفا میینه و ایران در اوج خواهد موند. چون ذاتش بد نیست ایرانی. جنسیتش خیلی خوبه. خب آقای خامنه‌ای که پیدا شد، چقدر نوشتین واسه من؟ چقدر بهتون گفتم آقا جان نمورده. ای باید بماند. اگرم بکشنش خود بچه‌ی پوتین میکشن اینو. این زهی چیش نیست. خودش خودش قایم میکنه. زیرا تو سراخسون با خودش میچپونه. رو خودش پتو میکشه کسی نبینه. نه خودش چی مرده. سایت فلان نوشته، سایت فلان نوشته، آقای هارون نوشته، آقای پارون نوشته. این حرفا کوتونه. من بمیره جز اولین نفرای خواهم بود که به شما خواهم گفت. جنازه‌اش دفنم کردن، رفت تموم شد. تمام سایت‌های خبرگزاری نوشتم آقا تموم شد. جنازه‌اش اونجاست. نکنه بچه‌ها. امروز رفت آقای دانشگاه رو چی چیه که نیروی هوایی. بچه‌ها بهش گفت آقا نهی بیرون مردم دیگه میگن تو مردی. بیا بیرون، آمد بیرون. این اینقدر بدبخته، اینقدر فلک زده هستن. آفریقای جنوبی هم امروز علیه حکومت بلند شده و بحث پول هم بهتون گفتم که بحث پولی که گفته بود که مثلا ما اینقدر دلار بیدیم در قمار آقای نمازی ها فقط کاربرد چند ساعته داشت. میگفت ما همیشه به دانشگاه شریف حمله میکنیم، حمله گسترده میکنیم، تمام نیروها رو جمع میکنیم، دانشگاه شریف سرکوب میکنیم. بچه‌ها میگن پولم آزاد شده. چه مردم میگن تو خونه هاشون میگن تموم شد. پولم میاد داد شدم بسام نخیر. دیگه نشد. مردم چنان دیشب محاصرتون کردن اون دور اصلا مونده بودی چی فرار کنی. چی در بری از اونجا. هیچ کارتون که چند ساعت نیم ساعت تا یک ساعت. تمام خیابون دولت دانشگاه رو بستن. راه فرار به شخصی خودتون پیاده نداشتید. بعد چند تا عکس من داشتم با هم کیفا وجود که بعد اینا بازاش کرد. نکنید آقای کار. نکنید آقای حادثه غلطی ندید. در نهایت بعد تا دیدن که تمام دنیا علیه اینا بلستر پول دادن بایدن، گفتن این ما این مخش تاب داره، این دیوانه است. گفت نه آقا ما کی گفت، ما غلط کرد، ما چرف نزدیم که ما پول مال ملت ایران، باید ملت ایران بدیم. گفتیم میدیم ولی به ملت ایران میدیم. من خدمت رو عرض کردم، شازده عزیزم خوبش حمله کرده، حقشه. این شازده عزیزم تمام ملت رو بهش حمله کرده که شما دارید پول گلوله بهشون میدید. اگه میتونه بده وقتی راحتی مگه هست. پس دیدین که پولی که من دیشب عرض کردم خدمت مجروح نیست شب کلیپ بزنم، برای همین بود که شما ها بعضی ها که آیه یس میخونند و بعضی ها که دوباره تو سایت دیگه میاد اشغال میگردند بدون اینجور نیست. اون دوران تموم شد. زمانی که من گفتم آقا انگلیس داره تموم میشه، انگلیس سیاستش، گفتم عزیز من انگلیس تموم شده است، اروپا تموم شده است، روسیه تموم شده است، چی آقا حرفای میزنید؟ نه خیر، حرفای نمیزنم. من بر اساس تجربه علمی که دارم، بر اساس اون واقعیت تاریخی که میدونم حرف میزنم. حرف مفت نمیزنم. من اگه حرف بزنم مفت بزنم خودم اصلاحی کنم نمی کنم. شاید یه خود دیروز دورست دوبتی نداره. من همه حرف رو حساب چند بار فکر کنم برازی کنم بالا پایین باید حرف میزنم. خب آقای خامنه‌ای هم که سکوتش شکست و خامنه اعتراضات رو اختشاش نامید و آن رو با آمریکا و اسرائیل منتسب کرد. تو که خود جیجه اونا هستی، جیجه ماشینی. ولی خرکیف میشه رضا خامنه ای و دوربریاش اینقدر بشه مرد بر خامنه ای. آخ جان ما چقدر مهم هستیم، ما چقدر مهم هستیم. آره حق هم دارید. کلاس های خالی دانشجویان در اطلاعات تظاهرات دانشجویان در رازی کرمانشاه، ما همه محصا هستیم، به جنگ تا به جنگیم. آقای وزیر ارشاد خاک بر سرت بکنن. اعتراضات نقش آفرینی عده مزدور است. مزدور توی جد آبادته، تو
شأن شخصیت نگهبانی دمو بذار من داری رو بزن وزیر همین خوب که شما را گذاشتن که زودتر درک واسه برگوجه با برید. با بازگشایی مدارس دانش آموزان هم به اعتراض سراسری پیوستند. تمام دانش آموزان گفتن ما نمیریم و فلان کنیم. واکنش علی کریم و آقای دانشگاه شریف برای همه دانشجویان با شرف. خیلی قشنگ گفته، جالب گفته، دست درد نکنه بچه پرسپولیس هم همچنین و بقیه. درخواست دو نهاد سنفی دانشگاه شریف و فرهنگیان برای اعتصاب عمومی که گفتن دی کلم دیگه تموم شد. یعنی شما با دنیا در بیفتی شاید، ولی با دانشجو نمیتونی در بیفتی، با دانشجو نمیتونی در بیفتی، با معلم نمیتونی در بیفتی، با استاد نمیتونی در بیفتی. توجه کردید بچه کینه که اینا تو این 40 سال از شماها دارن، اون بچه مزلف آشقالی که میذارید در حراستت اینه، همش فکر میکنن تمام اینا مجاهدن. مجاهد اینقدر عرضه و شخصیت داره، خیلی بزرگی کردم براتون، خیلی ترس نشما. باز حالا کشور دیگه سیز کردم، من باز صحبت خواهم کرد. امروز دوشنبه، تا الان با شما صحبت میکنم، صحبت الان اینجا نزدیک هفت غروبه، شاهکار کردن، امشب هم هست و به زودی زود هم باید به اونجایی برسن که خواهر رسید خامنه بریم بیرون، اونو ببریم، اینو بریم، هیچ فرق دیگه نمی کنه. ملت تصمیم اساسیشو گرفته کشورش ماد آزاد بکنه. آقا نمیخوان هر دیگه بریم پیکارتون، هر کدوم این سازی میزنی خیلی خوبه، هارمون نیستید با هم دیگه، خیلی خوبه. راجع بحثی گفتم، راجع بحث آینده سر پولی که واقعا تو کشور میاد داره خیلی جالبه، باید حساب شما بکنم شب تا فردای حالا میخوره ازده بده و اگر بدون با چه سختی، نمیخوام بگم با چه لذتی میشنم برای شما که بپرم، خدا میدون، فقط خدا میدون، هیچ خیلی خدا نمیدون. ممنونم از شما عزیزان، خدا نگهدار.